مجتبی قومای گل سلام. از ما کست بسیار بدگرم شده بود. امروز کم بارش کردد و هوا خنک شده نالی. باز ما گفتم یک ریزه واقعی میت برو بدر میشم. باز برای شما کست یک ریزه خیال که ما داشتم ما اور کست فلسفه آزرگی مگم دیگه حالی شما اور قبول مونین یا نمونین مرزی شما دیگه اور کست ما از خاطر ازو کست اور فلسفه آزرگی مگم که آزرگ کست در نظر از ما اوپن مایندید است و براد مایندید است. خب دیگه نال ما تایم شم ضایع نمونم موری طرف ذکر است. دیگه این من گانا هم گفتم شما تر جنرال هم مطلب ون لاینر کست کلو پاپولر است که هر کس از خود خو یک نظریه داره درباره لایف دیگه خودم خبر تمامی از مو زندگی نی خامخا مطابق یک نظریه تو زندگی نی دیگه بازار معاشره از خود یک دامیننت فلسفه داره درباره زندگی. باز امزو خاطر ما کست میخوایم اول منار کست بگم و از آخر شما را میگم که وقتی که ما میگم فلسفه آزرگی از زندگی مطلب از ما از او چیز است. خب بخشش باشه بارش است دیگه خبرم دیسترکشن است لیکن گرمی و دیگه ما خیلی انجوینم بارش را واک منه بارش کست شاید از از معذرت میخوایم لیکن در بزرگی خود دیگه شما چیزا کن خوش شاید شما شندین که مگه لایف کست مثل یک گیم وریه نه ون لاینر دیگه لیکن این طرح که صرف یک ون لاینر نیه منی ازی کست بسیار کتا حقیقت را است و او حقیقت چیز است. این کست در پشت از این منی بیولوژی کست او را گیم تیوری مگه دیگه یعنی مطابق کست یک بیولوژیکل نظریه منی ازی خب باز ما میخوام میر کم اکسپلین کنم مطلب در منی ازی کست توتال 5-6 دانه نظریه ما هر کدامش کست دیسکرایب مونم باز از بعد کست آخر کست یک نتیجه گیری مونی درباره ازی که مطلب ما میخوایم چیز بگم. خب این که مطلب ما میگم لایف از مثل گیم وری است و گیم تیوری کست شما گفته میتونین باز منی ازی کست مگه برای اندیویژوال منی ازی است که اگر تو زندگی را مثل گیم وری خیال نی بازار گیم از خود رول داره نه باز اگر تو رول گیم را خبر بودی بس تو کست کامیاب میشه تو خوب بازی مونی و اوتر کست تو کامیاب میشه. خب اینی کست گیم تیوریه لیکن مسئله قدازی ترسته که تمامی مردم رول فالو نمونه باز یک بلوک مردم کست رول را میدان مونه شما منه چیزا کست کلوش کردن منه لایف خو باز مردم هم گیاره فلانی کست قداز مو دوکه کد لیکن کامیابه اینی دوکه بازا کست کامیابه اینی نایی که میشه رول را فالو کده مطابق رول بازی کردن اینا کست منی زندگی کست ناکام منده دیگه مطلب شما ای اردو تقابلی چیزار کست شنیدین نه باز مسئله قدازی مطلب پرسپکتیو از ما چیز است ما میگم مطلب کست منیزی کم حقیقت است خب جزوی حقیقت است که مطلب لیکنی کست پورا لایف را دیفاین نمونه پوری حقیقتی زندگی کست نموگه یک کست صرف یک حصه حقیقتی زندگی نه. پس سلوشن از ما همیشه ای است که رولز گیمز خبر شو زیادتر مردم از خاطر ازی بای میده که اونا رولز را صحیح نفهمیده. اگر تو رولز را صحیح بفهمی و رولز را کست صحیح استفاده کنی سمارت استفاده کنی تو هیچ وقت کست بای نمیدی. این مطلب موتو از ما است unless که مطلب تو یگو حادثش نه تو انلکی باشی او علیده گه بسته لیکن هر کس که رولز را فالو منه شرطی است که تو بعض اوقات مردم هم یار ما رول فالو منم لیکن مسئله ترسته که اونا رول فالو منه لیکن اونا رول صحیح نفهمیده و در نظر خمای که اونا رول فالو نه لیکن اونا رول صحیح نفهمیده همزو خاطر مطابق رول صحیح بازی نکرده صحیح بازی نتنستن او پرفارمنس خود انسان است
خب باز یک نظر دیگه ای است که مطلب اسلامی والا نظریه رو برم بگم. یک بیولوژی دیگر ما میخواستم بگم، اگر ما میخوام کم گپ بدم. ما او کس دیمونه اسلامی نظریه است که میگه یار زندگی کس تو برای آزمایش است، زندگی آزمایشگاه است. باز مسئله قد از این نظریه ای است که اگر تو زندگی رو مثل آزمایشگاه بگیری، باز اگر تو مطلب رنگه تست وری اگر تو بگیری، منه تست تو کس پاس and فیل داره. باز اسلامی علم میگه نه که اگر تو پاس کردی خود تو د جنت موری در دنیا، اگر تو فیل کردی تو د چیزا موری دیگه د جهنم موری، مطلب ججمنت است تو دیگه دنیا میشه. باز مسئله ترست که ما خدازی ما نمیگم مطلب حقیقت نداره، مطلب بسیار کارآمد نظریه است، لیکن همیشه همونطور که مثل دیگر گفتم این کست صرف یک حصه زندگی رو کست حقیقت چر میگیره، کست پورا رولز رو کست نمونه، نه پورا زندگی رو حتی نمونه. این حال مثلا ما کست تست انگزایتی دارم. خب ما تست انگزایتی که دارم، اگر تو مرا بگیار منی اینزی کست پاس and فیل والا کست است، ما انکشیس میشم، ما صحیح پرفارم نمونم، ما خالی کست زندگی خورا مقزمونم، مطلب ما بیست پرفارمنس خو نشونه میدم. ما صرف تمام انگزایتی از ما بلی امزی است که مطلب ما تست خور ما فیل نکنم، ما خالی کست صرف میخوایم پاس کنم. ده حد قبول بودو ده پرفارمنس از ما صرف ده حد قبولی است، صرف ما میخوایم پاس شنم. بس ما امز خاطر پورا صلاحیتایم برو بدر نمشه. زندگی از ما کست بسیار مندین زندگی است، بسیار حساب کو اینترستینگ زندگی کست منیش ما نمیتونم بیرم. خب پس اینی کست مسئله و دویم مسئله است. فرض مثال تو زندگی کدی یک زمان تو پیر شدی، اورال تو پس پشت منی زندگی که تو منی تو فول مایوس میشی، یار میگه ما صحیح پرفارم نکردم دیگه، چانس ازی که مطلب ما فیل شنم زیاد است. یعنی تو پورا عمر خورد تو چیز تیرنی د انگزایتی تیرنی و اورم انگزایتی چیز انگزایتی فیلیر ازی که مطلب تمام ذهن چیزی است که ما یار فیل نشنم. پس ایره ما خوش دارم که مطلب تو کانشیس است که تو میگه تو غلط کار نکنی، نه تو غلط کار نکنی، غلط بیهیویر نداشته باشی، لیکن مسئله از ما این است که تو خوب پرفارمنس نمونی قدازی، یعنی در حیث انسان و تو خوب زندگی هم کسته نمونی، چرا که تو همیشه در منی انگزایتی هستی. خب اینال ما سیونش کست واپس طرف بیولوژی والایش منی بیولوژی کست یک چیز دیگه هم کسته تو رو مگه او مگه کست زندگی کست مثل جنگوری است. شما شنیدین دیگه ایولوشنری تئوری است، مگه سروایوال اف د فیتست، نه بس منی از یه طرف که تو باید مقابله کنی دیگه. بس مسئله ای طرف که اگر یه حقیقت زندگی است، این د کلان پیمانه د سوسایتل لیول که است و ما بین اقوام که مقابله میشه اینا زیاتر علمی بلی ازی است، من ایندیویدوال زم است. پس د اونجا که است تو باید محتاط باشی دیگه، تو باید برای خود یک ذریعه دفاع همیشه که تو داشته باشی. اگر تو ضعیف بودی، اگر تو کمزور بودی، اگر تو از خود دفاع نتونستی، بس بفهم که تو مردم تای پایخنه. این مطلب پوره زندگی رو خو چیزا نمونه، دیفاین نمونه، لیکن این یک حقیقت زندگی است. پس تو باید همیشه هر انسان باید برای خود یک دفاع برای خود کست پیدا کنه و تو باید کمزور نشی، تو باید برای مضبوط بود همیشه تلاش کن و تو باید کست از دیگه اونایی که مطلب میتونه تو هرت کنه تو باید از اونا غافل نباشی. منیزی اگر تو غفلت کردی بس رفتی دیگه و این حقیقت زندگی. مطلب ما درو تست کست منیش میگم. خب بس یک نظری دیگه کست او نظری تاویست است، مطلب چینی فلسفه است که شما از زبان بروسلی هم شنیدید. تاویست میگه زندگی کست مثل دریاوری است. خب بس تو کوشش نکنو که تو خلاف دریا سویم کنی، نه نام سنا دریا است که سرشیوگی موره، اگر مو طرف کی روح بهاوی دریا است، اگر مو طرف تو هم کست سویم منی مطلب او بازینی خو مطلب چر کی رفتاری او مست بس تو آسان سویم منی، اگر تو د خلاف شی بوری بس تو دور رفته نمیتونی دیگه، تو خلاف دریا موری، نه دریا تمام زور دریا د چیزی است دوسته. بزمزو خاطرو مگه یار منی زندگی کست مطابق ازی بروسلیم کست منی زیم کنه شندین مگه تو کست مثل او وری باش تو او کست رای خور جور نه ارچ قصد دم رایش که رزिस्टेंस مای تو دم رایش رکاوټ جوړ کو ډیم جوړ کو چیز کی تو کنی بند جوړ کنی او مطلب رای خور کست جور نه او کست رای خور جور نه از گوجا کس خود برو بدن او مگه تو مثل او وری کست باش
مطلب از این است که منی زندگی کسته تو دو فورسز هستن. یک بعضی چیز هست که تو اختیارش داری، تو کنترل میتونی. بعضی چیز هست که بارش روک شد، بعضی چیز هست که تو کنترل نمیتونی. مگر او چیزایی که از کنترل تو بدر است کوشش کو خلاف از او جنگ نکنی دیگه. مطلب تو انرژی خود جایزه که ضایع کنی که تو خلاف از او چیزا جنگ کنی، خلاف از او قوتا یا خلاف از او چیزا که مطلب انرژی ضایع کنی که تو اختیارش نداری، کنترلش نداری، کنترل تو برو بدر، تو مطلب انرژی ضایع نی، تو صلاحیت خو ضایع ونی دیگه. پس مگه انرژی تو طرف همزو چیزا کنو که او چیزا کسته تو اختیارش داری نه. بازیم مثل چیزا وری مطلب تمام چیز فول پوره زندگی احاطه نه، صرف یک بخش ریزه زندگی کسته احاطه نه. بس یک مثال دیگه کسته از هندوها و بودیستا است که اونا میگه زندگی کسته مثل یک خاوری است، یک مایا است، مطلب حقیقت نیست. پس یعنی در دیگه زبان میگه تو کسته او قدرم مطلب از پشتی یا پیسه و شهرت و یا از پشتی جنگای اختلافای که منی زندگی میشه نه، مطلب مگه تو از پشت زنا منی از چیزا او قدر ډوب نشو که یک زمان تو عمر تو تیر میشه، تو هم نیار برای یک چیزی که تو یک زمان جنگ میکردی او ارزشت نداشته، برای یک چیز که مثلا تو فول کلو تلاش میکردی، مهنت میکردی، کوشش میکردی، او هیچ ارزش برای تو نداشته. مثال طور پر تو فول زحمت کشیدی، پیسه جمع کردی، فول کټه خدا نخواسته یگو اکسیدنت میشه، یگو پای تو مور، چیم تو مور، یگو چیز تو مور، زود میفهم او وای اینالی که مطلب ما شور خوردن نمیتونم یا رفتن نمیتونم یا پیسه تو توان نه، پیسه توتال اسپیش تو مور واپس زیرو میشم، یار ما یک کلان حسی عمر خورس پشت زدم تو خنال برای ما کسته چیز نه. دم زو خاطرم یار هی مثل خاوری مثل مایاوری است. ای برای تو خوبه، ای مطلب تو همبل نگانه نه، تو داون تو ارث نگانه. لیکن این طرز که ایم پورا حقیقت زندگی رو خو بیان نمونه نه. بس زمزو خاطر کسته مو باید کسته تو نمیتونی بگیاری زندگی کسته مایه بس بیا بور کسته ما ملنگ جور شدم، ما اسکول بخوانم نه گو چیز کنم نه یا گو تلاش کنم. بس یا که مثلا کسته ایک مطلب فلسفه هندوها و بودیست است. یا بعضی مردم هم گهیار کسته زندگی کسته مثلی یک دراما وری است. یه مطلب شکسپیریان نه که مطلب مگیاره یه بزمزو والا نه مزو قضا و چیزا والا که مطلب قسمت والا دیگه مگیار تو که پیدا میشی، تو من یگو خاندان پیدا میشی، تو د من یگو ملک پیدا میشی، من یگو قوم پیدا میشی، من یک علاقه پیدا میشی، نام تو دده میشه، من یک سوشل استیتس تو پیدا میشی، تو مجبور کردار کنی دیگه. تو که پیدا میشی تو خو اختیار نداری که تو مطلب چندن خوار داشته باش، چندن برار داشته باش، بابیت کی است، کیت کی است. بس تو باید گو کردار تو کاراکتر تو دادم شه که تو کاراکتر تو باید ادا کردنی است نه. هم مونږ نه کوم زندگی دنیا مثل یک استیج وری است و مونږ که است ماده هر کس کردار خو ادا کده مور. بس منیزی که است صحیح است، مطلب منیزی قسمت رول شسته واقعا ما یک کردار مورد دادم شه که منیزو که است تو بازی کنی. لیکن یه هم است که وقتی تو میخوانی اسکیل حاصل نه تو خوندی خود که منی تو بس میتونی اسکریپت خود تو لیکای کنی، ستوری خود تو که است خود تو لیکای کنی. بس یه طاقتور چیزه نه. بس این طرم نیست که تو فول مجبور باشی تمامی چیز دیگه لیکای باشی، تو خالی بای رول خدا کنی بس بوری. او طرم نیست، تو پپیت نی انسان. بس یک چیز دیگه هم است دمزی ریلیونت که مثلا میگه یار زندگی که است مطلب از نیچه است. زندگی میگه یار مثل یک پینتینگ وری است. مثلا تو منی لایف هر تجربه منی بلی است، تو هر چقدر سختی مایا، نرمی مایا، هر چقدر چیزا که مایا منی ازو که است تو او زندگی است تو شیپ میده. آخر شی که است تو آخر زندگی تو منی تو یک استوری جور کده، یک پینتینگ جور کده، یک چیز جور کده که مردم طرف لایف استوری تو منه. بس او صرف یونیک دستو است، گو کسی دیگه تر زندگی نداشته. بس صرف تجربه است. همزو خاطرم گیار استوری خورد تو تر جور کو، پینتینگ خود تر جور کن که مردم که گوش که دانچ واز بم نه دیگه خود خبری باز مردم فول معمولی استوریات. بس همزو خاطرم گیار اگر تو زیل سوچ بس تو باید تر سوچ کنی که تو گو تر استوری شونه لایف استوری است تر باشه که بهترین باشه. خب ما مطلب شما رو بور نمونم، شما خودتون چون سرچ میدنین ماشاءالله هوشیار هستین دیگه. ما خالی صرف اینجا میخوایم
همین قصد بگم که مطلب آزرگی فلسفه چیز است در جایزی که مطلب ما صرف قد یک فلسفه باشه، ما صرف اسلامی باشه، صرف هندو، مطلب هر کدام از نه د بنیاد تجربه است، هر کدام از نه یک حصه لایف را کس دیفاین نخو. پس ما د عنوان یک آزره که مو براید مایندید است، آزره خانیش د چارا بده خو مردم قوم و قبیله هر چیزی که است زلاقش تیر مشته ولی شاعرای بریشم ده از خاطر مو اگر براید مایندید است، اگر اوپن مایندید مو هر کدام از نار کست قبول نی، لیکن تو رو کست بیسد آن سیچویشن مگی ده یک حالات تو یک چیز قبول نی، ده یک حالات تو یک چیزی دیگهش کست قبول ونی. دیگه نال مثلا مو باید تمام ازی چیزار کسته مطابقی سیچویشن مطابق چیزی کسته استعمال کنده. نظر از ما هوشیار آدم عقلمند آدم اونوسته که تمام از نار مطابق سیچویشن مطابق حالات ها از پوریزی کست استفاده نه. در نظر از ما فی الحال برای می قص کافی است. انشالله در آینده مو کسته اگر خواستن مایر کسته مزید میتن واس کنم برایشم. تشکر دوسته.